از 3 رنگ برای این کلاه دارم استفاده میکنم و از قلاب شماره 4. نخامم همش یه شکل هستش، یعنی از یه کامبو دارم استفاده میکنم، کارتوپو آکسافت. و اینکه اگر رنگ قرمزش رو بخواین، کالرش کا 150 هستش و اینکه متراژش 100 گرم 250 متره. گفته با قلاب شماره 3.5، ولی من میخوام با قلاب شماره 4 انجام بدم. و میلی هم که گفته، حالا ما که 2 میل استفاده نمی کنیم، بین 5 تا 6. رنگ زردشم کالرش کا 307، اینم باز همون آکسافته. این یکی هم کالرش کا 404، دست رنگ سبزه. حالا توی نور اینجا میخوره تقریبا به آبی. اینم آکسافت. همشون هم 100 گرم 250 متر. اول من میخوام با رنگ سبز شروع کنم. طبق اون عکسی که هستش به این شکل ما میایم اول. خب ببینید دور سر اون شخص 57 سانته. من برای اینکه قطر کلاه رو به دست بیارم، یعنی تا چه اندازه‌ای من باید افزایش رو انجام بدم، تقسیم بر 3.14 یا همون عدد پی میکنم. 18 و خورده‌ای در میاد که میشه 18 سانت. پس قطر کلاه هم رو من به این شکل در میارم و مطابق این من میرم جلو. حالا من میام در ابتدای کار یک حلقه جادویی میزنم، 3 تا زنجیره میزنم که این 3 تا زنجیره محاسبه نمیشه. میام 12 تا پایه بلند داخل این حلقه جادویی میبافم. پس 12 تا داخل این حلقه. این 3 تا زنجیره محاسبه نمیشه. خب من 12 تا پایه بلند رو بافتم. نخ رو یه مقدار میکشم. به این 3 تا زنجیره کاری ندارم. میام روی این پایه بلند. طبق قانون گردبافی باید داخل هر پایه ما 2 تا ببافیم. پس اول 3 تا زنجیره که محاسبه نمیشه و بعد 2 تا پایه بلند داخل پایه میبافم. دوباره پایه بعدی 2 تا. دوباره پایه بعدی 2 تا. پایه بعدی 2 تا. به این ترتیب تا انتها میبافم. خب من تا انتهای رج بافتم. دوباره میام به این 3 تا زنجیره کار ندارم. میام روی این پایه بلند. باز طبق قانون گردبافی 3 تا زنجیره میزنم که حساب نمیشه. یک پایه داخل پایه اول به صورت تک میبافم و پایه بعدی رو 2 تا میبافم. دوباره تو پایه بعدی یه دونه، پایه بعدی 2 تا. به این شکل. دوباره یه پایه به صورت تک، پایه بعدی 2 تا. به این ترتیب تا انتها بافته میشه. خب اگر درست کار رو انجام داده باشیم، در انتهای کار باید افزایش داشته باشیم، چون در قسمت ابتدایی به صورت تک بافتیم. به این حالت حالا میام باز به این قسمت پایه بلند بستم رو میزنم. رج بعد باید 2 تا ببافیم، زوجه. در رج‌های زوج ما میایم پایه ها رو تقسیم بر 2 میکنیم. در ابتدای کار 2 تقسیم بر 2 میشه 1. پس من اول 3 تا زنجیرم رو میزنم، یک پایه میبافم. در انتهای کار میام پایه بعدی رو میبافم که بافت ما به یه شکل گرد در بیاد. پس فقط در رج‌های زوج ما این کار رو انجام میدیم. پس من حالا یک پایه بافتم، در پایه بعدی 2 تا میبافم. 1 2. حالا 1 به صورت تکی،
دومین پایه به صورت تکی و بعد افزایش. 2 تا میبافم. دوباره 2 تا به صورت تک، 1 2 و در بعدی 2 تا به این شکل تا انتها به همین حالت میبافم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. گفتم در انتهای کار 1 بافت به صورت تکه که با بافت اولمون میشه 2 تا. پس میام اینجا بستم رو میزنم. میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم. این بار 3 تا فرد هستش. 3 تا به صورت تک، 1 2 و 3 به صورت تک و در پایه بعد 2 تا میبافم. دوباره 3 تا پایه به صورت تک، 1 2 و 3 و حالا 2 تا در یک خونه افزایش. ببینید تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم. اگه درست انجام داده باشیم در انتهای کار 2 تا بافته میشه. میام دوباره به اولین پایه بست میزنم. دوباره رج بعد رج زوج هستش. پس من میام 1 2 3 تا زنجیرم رو میزنم. 4 تقسیم بر 2 میشه 2. رج زوجه. پس اول 2 تا میبافم. در انتهای کار هم 2 تا اضافه میشه. دوباره میام تو پایه بعدی 2 تا میبافم. 4 تا دوباره به صورت تک میبافم. 1 2 3 و 4 و 2 تا پایه افزایش. دوباره 4 تا میبافم افزایش، 4 تا میبافم افزایش تا انتهای کار. خب اگر درست انجام داده باشیم 2 تا پایه بلند که زدم میام 1 پایه و 2 پایه، یعنی بعد از این افزایش توی پایه 2 تا که با این 2 تا میشه 4 تا. رج بعد دوباره میام به این پایه بست میزنم. این بار باید 5 تا ببافم. پس 3 تا زنجیره رو میزنم. 1 پایه 2 پایه 3 4 و 5. حالا افزایش. دوباره 5 تا میبافم افزایش، 5 تا میبافم افزایش تا انتها. خب اگر کار رو درست انجام داده باشیم بعد از بافت 5 تا 1 2 3 4 5 میام افزایش انجام میدم. توی یه پایه 2 تا میبافم. حالا میام به اولین پایه بستم رو میزنم. دیگه تا 5 تا پایه برای من کافیه. ببینید الان اگه قطرش رو در نظر بگیرم یه مقدار هم بکشم میشه 18. پس این برای من کافیه. حالا اینجا من مدل رو تغییر میدم. میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم. همینجا 1 پایه میبافم و یه تک زنجیره میزنم. 1 خونه رو رها میکنم. میام داخل پایه بعدی. دوباره یه تک زنجیره میزنم. 1 خونه رها داخل خونه بعدی. 1 پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم. 1 خونه رها داخل پایه بعدی. 1 پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره، یه پایه رها پایه بعدی، 1 پایه بلند. تک زنجیره، یه پایه رها پایه بعدی، پایه بلند. به این ترتیب تا انتها بافته میشه.
ببینید من روی تمام پایه ها به این شکل بافتم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم، این پایه رها میشه و میام روی پایه اول به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. دوباره 3 تا زنجیره. این بار دوباره کل پایه ها رو باید برگردونیم. پس میام روی پایه اول یک پایه میبافم، روی این فضای تک زنجیره یک پایه و روی این پایه بلند یک پایه بلند. دوباره تو این فضای تک زنجیره یک پایه بلند، داخل پایه بلند یک پایه بلند. ببینید دوباره داخل فضای تک زنجیره یک پایه بلند، داخل پایه بلند یک پایه، دوباره یک پایه بلند، روی پایه هم یک پایه، دوباره تو فضای تک زنجیره یک پایه بلند، روی پایه بلند یک پایه بلند. به این ترتیب تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم. حالا میخوام تغییر رنگ بدم، با رنگ لیمویی کارم رو شروع بکنم. پس میام روی این پایه اول به این شکل میگیرم و نخ لیمویی رو در اتصال زدن من وصل میکنم به این شکل. یه تک زنجیره میزنم. حالا میخوام این نخ رو هم بگیرم، پایه های کوتاه ببافم. میام اینجا به این شکل این دوتا رو میگیرم و به این حالت در میارم. ببینید به جای اینکه اینطوری یکی کنم میام نخ رو به این شکل میگیرم و یکی میکنم. دوباره ببینید میام خونه بعدی به این شکل نخ در میارم. به جای اینکه اینطوری یکی کنم به این حالت نخ رو میگیرم و یکی میکنم. دوباره ببینید میام اینجا نخ رو میگیرم و به این حالت، ببینید یک بافته به این شکلی میده. ببینید اگه اینجوری ببافم این حالت پیچ داره، ولی من به این شکل میبافم. دوباره بعدی به همین ترتیب من چند رج به این حالت باید پایه های کوتاه ببافم. پس این رج رو میبافم. ارتفاع اون برای اون شخصی که دارم میبافم 15 سانت باید بشه، یعنی تا بغل گوش. ببینید من الان از اینجا بگیرم تا اینجا شده 10 سانت و این که من اگه بخوام این قرمز رو ببافم از اینجا تا اینجا میشه 3 سانت، یعنی در واقع 13 سانت من به این شکل میره. پس برای این پایه های کوتاه من باید 2 سانت ببافم. پس من میبافم، یه بار دیگه میام سر کار بهتون نشون میدم و بعد ادامه. خب من تا انتها بافتم، میام به این قسمت اولین پایه به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. یه تک زنجیره میزنم. میخوام پایه های کوتاه دوباره ببافم، پس چند رج من به این شکل میبافم. ببینید میام وسط این هفتیمون که تشکیل شده، میام اینجا به این شکل نخ میگیرم و دوباره به این حالت میکشم بیرون. دوباره ببینید میام اینجا از وسط نخ میگیرم و به این حالت در میارم بیرون. دوباره میام این وسط این هفتی به این شکل میگیرم، نخ در میارم و یکی میکنم. دوباره میام این وسط نخ میگیرم و به این حالت میبافم. ببینید به این شکل میشه. پس تا انتها من چند رج به همین شکل میبافم
روی 7 میبافم. دوباره میام ببینید اینجا نخ میگیرم میارم بیرون و به این شکل پای کوتام رو میبافم. خب ببینید من ادامه دادم تا اینجا شد 12 سانت. 1 2 3 4 5 رج من به این شکل بافتم چون دارم برای ارتفاع 15 سانت در نظر میگیرم. شما باید خودتون محاسبه کنید که برای چه ارتفاعی میخواین. ببینید من الان دوباره میخوام این 3 رج رو تکرار بکنم. این 3 رج به من 3 سانت میده. پس من الان این 3 رج رو بخوام ادامه بدم میشه همون 15 سانت. خب من میخوام حالا تعویض رنگ رو انجام بدم. میام دوباره هنگام بست زدن این بار رنگ جدید رو اتصال میدم. این نخ رو هم میکشم و حالا نمیخوام 3 زنجیره بزنم. یه مقدار نخ رو میکشم به این شکل پایه بلندم رو میبافم. حالا جفت نخ رو میگیرم که یه مقداری از این نخ لیمویی رو هم ببافم. میام حالا همینجا روی بعدی پایه بلند، دوباره روی بعدی پایه بلند. در این رج روی هر پایه من یک پایه بلند می بافم. پس روی هر پایه من یک پایه می بافم به این شکل. پس تا انتها به همین حالت بافته میشه. خب من تا انتها پای بلندم رو بافتم. میام به تک زنجیره اول بس میزنم. دوباره مقدار نخم رو میکشم، یک پای بلند میبافم، یه تک زنجیرم میزنم، یک پای رها، میام داخل خونه بعدی. دقیقاً این قسمت. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام پایه بعدی. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام بعدی. تک زنجیره، یه پایه رها، داخل پایه بعدی. تک زنجیره. به این ترتیب تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم. اگر کار رو درست انجام داده باشیم در انتهای کار اینجا یه تک زنجیره داریم، اینجا رو باید یه تک زنجیره بزنم و این پایه رها میشه. میام داخل اولین زنجیره چون این فاصله بود. میام یک بست میزنم، دوباره مقدار نخم رو میکشم و میام این داخل. دقیقاً همین کاری رو که اینجا انجام دادم. حالا روی پایه دوباره روی تک زنجیره یه پایه بلند، روی پایه یک پایه، دوباره روی تک زنجیره، روی پایه یک پایه، دوباره روی تک زنجیره، روی پایه یک پایه. به این ترتیب تا انتها میبافم.